سلام، در این ویدیو میخواهیم در رابطه با گیاه افترا و خواص اون ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. این گیاه که به زبان چینی ماهوهانگ نامیده میشه، گیاهی خزنده به ارتفاع تقریباً 30 سانتی متره که در نقاط ساحلی و شنی مناطق معتدل رشد میکنه. افترای بومی قسمت غربی چین، جنوب سیبری و ژاپن هست، ولی اکنون در بیشتر مناطق معتدل و در بعضی نقاط ایران هم رشد میکنه. ساقه اون سبز خاکی و میوه اون قرمز رنگه و دارای یک هسته میباشه. برگ‌های اون ریز و پولکیه. افترا از حدود 3000 سال پیش در چین شناخته شده و به کار میرفته. افترا دارای آلکالوئید به نام افترینه که از لحاظ خواص مانند آدرنالین، هورمونی که توسط غده فوق کلیوی ترشح میشه، وظیفه مشابه داره. طعم گیاه تلخ و قابضه. معمولا این گیاه رو نمیتوان به طور خالص به دست آورد، زیرا به علت اثر شدیدی که داره اون رو با دیگر گیاهان دیگه مخلوط میکنند. استفاده دم کرده این گیاه به این صورته که یک قاشق چایخوری گیاه خشک رو در یک لیوان آب جوش ریخته و به مدت 5 دقیقه دم کنید. مقدار مصرف اون 2 فنجان در روزه. همینطور به صورت تندور، همینطور اگه میخواهید این گیاه رو به صورت تندور استفاده کنید، باید 10 تا 15 قطره از تنتور رو در آب ریخته و 2 بار در روز بنوشید. همینطور کپسول هایی در اختیار مصرف کنندگان قرار گرفته که از کپسول 50 میلی گرمی اون به مقدار 3 بار در روز توصیه شده. اما خواص طبی افترا کدوم هستند؟ افترا از نظر طب سنتی گرم و خشکه. یکی از بهترین گیاهان برای کنترل و مداوای آسم می باشد. سیستم مرکزی اعصاب رو تحریک میکنه و بنابراین انرژیزاست و در صورت استفاده زیاد باعث بیخوابی میشه. این گیاه فشار خون رو بالا میبره، اما ضد تورم و آلرژی و تب یونجه رو برطرف میکنه. برای کاهش وزن یکی از بهترین گیاهانه. همینطور خاصیت تبرد داره و در معالجه روماتیسم نقش موثری داره. افترا باعث تسریع انقباضات رحم میشه، بنابراین عادات ماهانه رو باز میکنه. سرماخوردگی رو مداوا کرده و گیاهی مفید برای برطرف کردن سینه پلوست. همینطور باعث تقویت قلب میشه و جریان خون رو تسریع میکنه. این گیاه معده رو تحریک کرده و باعث هضم غذا میشه. همینطور برای تحریک رحم و برطرف کردن درد زایمان بسیار مفیده. استفاده از این گیاه متابولیسم بدن رو بالا میبره و بعضی افراد افترا رو برای ترک سیگار مصرف میکنند. این گیاه همینطور سرفه رو برطرف کرده و باعث باز شدن ریه ها میشه. اما مضرات افترا کدام هستند؟ افترا با اینکه داروی بسیار خوب و موثری برای بسیاری از امراضه، ولی چون در بعضی از اشخاص تولید ناراحتی‌های نظیر تپش قلب، بالا رفتن فشار خون، خشکی دهان و بیخوابی میکنه، باید در استفاده آن احتیاط کنند. ضمناً زنان حامله و کسانی که دارای بیماری‌های قلبی، مرض قند، آب سیاه و تیروئید کمکار یا پرکار هستند، باید از خوردن اون اجتناب بکنند. به هر صورت این گیاه باید به مقدار کم و تحت نظر متخصص گیاهی مصرف بشود.